من مردانگیم را فدای تنهاییم کردم. تو زنانگیت را به چی فروختی؟ عشق، هوس یا گرمای یک نگاه دیگر؟ من معتقدم هرگز نباید بخشید کسی را که بد دروغ تو را کنار دلش نگه می‌دارد و با تو عاشقانه رفتار می‌کند، فقط به این خاطر که این روزهایش خالی از آدم است که تو را نگه داشته. وقتایی هست نه گریه کردن آرامت می‌کند و نه نفس عمیق کشیدن، نه یک لیوان آب سرد و نه داد زدن. یا وقتایی هست فقط نیاز داری برای همیشه نباشی. امین. من در کنار تو منتظر آمدن روزهای بهترم بودم، ولی هیچ وقت ندانستم چرا دیروزها بهتر از این روزها بودن. با تو به روزهایی رسیدم که دیگر چند شنبه هاش مهم نیست. آدم و روزهایش همه برایم جمعه بیش نیستند. دلتنگ شدم، نمیدانم، شاید برای تو، شاید برای دیروزهایی که با تو گذشت. میخوام از همین جا صدایت کنم، از همین جا صدایت کنم و تو از همان جا بغلم کن. دلم گرفته، دلم عجیب گرفته. نگران، منتظر، تنها، عصبانی، بهانه‌گیر. همه اینا این روزها من هستم. تو آرامم کن، تو آرامم کن. همه چیز ساده شده. زندگی، عشق، دوست داشتن، عادت کردن و رفتن. گاه برای لبخند می زدم. یادت هست آنگاه که لبخند می زدم چه عاشقانه نگاه هم می کردی. شهامت می خواست سرد باشی و اما مثل من گرم لبخند بزنی با آن همه خیانتی که تو در حقم کردی. شهامت می خواست. من پذیرفتم که باید پذیرفت. برخی از آدم ها فقط می توانند در قلب ما باقی بمانند، نه در زندگی ما. هوای این روزا را دوست دارم. میدانی چرا؟ مرا به هوای نداشته هایی میبرد که با تمام داشته هایم میارزد. به همین خاطر است که هوای این روزها را دوست دارم. آدمی که دلتنگ هست هیچ حرفی حالش نیست. ای آدمای دور و برش برایش این همه فلسفه نبافید. او دلتنگ است، میفهمید. سعی کردم آدم خوبی باشم، ولی وقتم را برای اثباتش به دیگران تلف کردم. تو هم سعی کن همیشه آنچه که درباره من میدانی را باور کن، نه آنچه که پشت سر من میشنوی. من همانم که دیده ای، نه آنچه که شنیده ای. این را باور کن.
یادت باشد هیچ کس از تنهایی نمی میرد، فقط حرف آمدن که می شود انتظار آدم را می کشد. دلتنگ آرام نباشد، خنده ها و مسخره ها، بازی هایت هیچ، بیخیالی هایت هم دردی دوا نمی کند.